اطمینان نداریم به هم و همش داد میزنه سر من. مگه قول نداده بود 100 دفعه که هر طرف باد میزنه نره نه. بهش میخوام بگم همین امروز جمع کنه بره دیگه، فکر کنه که غریبم. منش میخوام بذار بره اصلا، منم میتونم فکر کنم همچین آدمی هیچ وقت ندیدم. اطمینان مهمترین چیز بود که نداشتیم عزیزم، نه تو به من نه من به تو، وگرنه هیچی نبوده بخوای و ندم